سلام، خیلی خوش اومدید به کانال قصه های ممنوعه. مرسی که اینجایین. لطفاً قبل از گوش دادن به داستان لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. به مادرم که با غم به قاب عکس عروسی خودش و پدرم خیره بود نگاه میکردم. حس عذاب وجدان شدیدی داشتم ولی خب نمیتونستم اون شرایط رو هم تحمل کنم. صدای سوت کتری خبر از جوش اومدن آب میداد ولی خب مادرم انگار توی یه دنیای دیگه سیر میکرد. از جا بلند شدم، رفتم چای رو دم کردم و برای خودم و مادرم 2 تا چای آوردم. مادرم با لبخند تلخی ازم تشکر کرد. یه شب پیر شده بود و این بیشتر از هر چیزی منو آزار میداد. بدون اینکه من حرفی بزنم، مادرم بی مقدمه شروع کرد به گفتن. هیچ وقت دوستم نداشت. اینو خودمم میدونستم. فکر میکردم با اومدن بچه همه چی بینمون درست میشه، اما انگار اشتباه میکردم. اون هنوز فکر و ذکرش پیش عشق سابقش بود. وقتی هنوز عکسشو نگه داشته، معلوم بود که دلش پیش اونه. و من چقدر ساده و احمق بودم که فکر میکردم فراموشش کرده. مادرم بغض کرده بود ولی من اشکم در اومده بود. مادرم بغلم کرد و گفت قصه نخور مادر، من نمیذارم تو هیچ کمبودی توی زندگی داشته باشی. با گریه جواب دادم ببخشید مامان، همه چیز تقصیر منه. اگر من اون کارو نمیکردم شاید تو هیچ وقت از این حقیقت خبردار نمیشدی و زندگیتونم خراب نمیشد. مادرم گفت خودم شک کرده بودم ولی تو خواب خرگوشی سیر می‌کردم. مادرم از من جدا شد و بعد از اینکه چایشو خورد روی مبل دراز کشید. منم در حالی که روی مبل نشسته بودم و بهش خیره شده بودم به فکر فرو رفتم. پدرم آدم بدی نبود اما بلد نبود که چطوری به زن و بچه‌هاش محبت کنه. از وقتی که یادم میاد من و برادرم تاها هر کاری که داشتیم به مادرم میگفتیم. مادرم که خودشون کارو برامون انجام میداد یا به بابام میگفت که اون کارو انجام بده. مادرم معلم ادبیات بود و زنی به شدت آروم و بی سر و صدا بود. طوری که شاگرداش عاشقش بودن. بعد از گذشت چند سال از فارغ التحصیل شدنشون بازم با مادرم در ارتباط بودن. پدرم مغازه لوازم خونگی داشت و وضع مالی خوبی داشتیم. تاها 5 سال از من بزرگتر بود و 1 سال پیش عروسی گرفت و رفت سر خونه زندگی خودش. منم درگیر درس و مدرسه بودم و داشتم خودم رو برای کنکور آماده می کردم. رشته ریاضی میخوندم و دلم میخواست که معماری قبول بشم، اما درگیر مسائلی شدم که به کل هدفم و آرزوم و یادم رفته بود. سال آخر دبیرستان بودم که بچه‌های کلاس یه روز همه دور هم جمع شدن و درباره مسائل جنسی زن و مرد و فیلم‌های مستهجن شروع به صحبت کردن. من که تا اون زمان اصلاً از این چیزا باخبر نبودم و حتی مادرم هم برام چیزی نگفته بود، اینا واقعاً برام عجیب بود. بعد از اینکه اون روز از مدرسه برگشتم خیلی سریع توی اینترنت شروع کردم به تحقیق کردن و خیلی چیزا دستگیرم شد. حتی چند تا فیلم مستهجن هم دیدم و همه اینا باعث شد که من از ازدواج و رابطه جنسی بیزار بشم. برام عجیب بود که چطور پدر و مادرم این کار رو با هم انجام دادن تا اینکه یکی از دوستام یه داستان برام تعریف کرد که منو به فکر فرو برد. دوستم گفت که یکی از رفیقاش توی اتاق پدر و مادرش دوربین کار گذاشته و تمام مراحل رابطه اونا رو دیده و الان خیلی چیزا دستگیرش شده. من یهو تصمیم گرفتم که منم این کار رو انجام بدم و ببینم که واقعا چطور این رابطه انجام میشه. کنجکاوی عمونم و بریده بود و بابت همین یه روز که کسی خونه نبود دوربینی که با پسندازم خریده بودم رو توی اتاق به طرز ماهرانه‌ای جاساز کردم و خیلی سریع از اتاق رفتم بیرون. خیلی میترسیدم و استرس داشتم و حتی چند بار خواستم برم دوربین رو از توی اتاق بردارم، ولی خب همون موقع پدر و مادرم برگشتن خونه و من دیگه نتونستم این کارو بکنم. چند روز گذشت و من هر روز دوربین رو چک می‌کردم ولی خب خبری از رابطه نبود و منم دیگه حسابی ناامید شده بودم. با خودم میگفتم شاید اصلا کاری نمی‌کنن. تصمیم گرفتم تا آخر هفته هم صبر کنن و اگر اتفاقی نیفتاد اون وقت دوربین رو بردارم. وقتی که ماجرا رو برای دوستم تعریف کردم گفت شاید مادرت عادت ماهیانه است و نمیتونن با هم رابطه داشته باشن. یه مدت صبر کن. من مطمئنم که اونا هم با هم کاری میکنن وگرنه تو و برادرت که به وجود نمی اومدید. من چند وقت بعد صبر کردم تا اینکه اتفاقی افتاد که نباید میافتاد. بابت اون اتفاق من بارها خودم رو لعن و نفرین میکنم و با خودم میگم ای کاش هیچ وقت اون دوربین رو توی اتاق جاساز نمیکردم و اون صحنه ها رو نمیدیدم. من از مدرسه برگشتم و کسی خونه نبود. بعد از اینکه ناهارمو خوردم رفتم سراغ دوربین. چند دقیقه بردمش جلو که یهو دیدم پدرم در حالی که داره یه نفر رو میبوسه وارد اتاق خواب شد.
من اول فکر کردم که مادرم و با هیجان منتظر بودم که ببینم بعدش چی میشه، اما همین که پدرم از اون زن جدا شد، قیافه اون زن رو دیدم و فهمیدم که اصلا اون زن مادرم نیست. پدرم با اون زن رابطه کامل برقرار کرد و کلی قربون صدقش رفت و بهش گفت مطمئن بودم که به وصالت میرسم عزیزم، تو مال منی، همه چیزت مال منه. اون زن هم برای پدرم دلبری میکرد و مدام میگفت پس کی به همه حقیقت رو میگی؟ من از این همه پنهونکاری خسته شدم. پدرم در جوابش گفت میگم، نگران نباش. بعد از اینکه اون 2 نفر کارشون تموم شد با هم رفتن حموم و بعدم خونه رو ترک کردن. من با دیدن اون صحنه‌ها و خیانت پدرم حسابی حالم بد شده بود. طوری که لپتاپم رو محکم پرت کردم رو زمین و باعث شد لپتاپم 1000 تیکه بشه. همه چیز برام عجیب بود و اشکم در اومده بود. حالم حسابی بد بود. اونقدر گریه کردم که چشمام پف کرده بود. مادرم از مدرسه برگشت خونه و هرچی ازم میپرسید چی شده من جوابی نداشتم که بدم. چیزی که بیشتر حالمو بد میکرد رفتارهای تظاهرگونه پدرم بود که باعث میشد ازش بیشتر متنفر بشم. پدرم با ما به سردی برخورد میکرد و دائم غر میزد و بهمون ایراد میگرفت. کار من شده بود گریه و زاری و نمیتونستم دست به هیچ کاری هم بزنم. قضیه رو برای مونا دوست صمیمیم تعریف کردم و اونم گفت ببین مطهره، من اگر جای تو بودم شماره اون زن رو از تو گوشی بابام برمی‌داشتم و آبرو و شرفشون رو می‌بردم. منم که حسابی عصبانی بودم تصمیم گرفتم همین کارو بکنم. یه روز که بابام همون بود و مادرم هم مشغول آشپزی بود، رفتم از توی گوشی بابام و از توی پیام‌ها شماره اون زن رو پیدا کردم. صبح روز بعدش از تلفن عمومی زنگ زدم بهش و هرچی از دهنم در اومد بهش گفتم و تهدیدش کردم که اگه پاشو از توی زندگیمون بیرون نکشه آبروشو همه جا میبرم. شب پدرم با عصبانیت برگشت خونه و شروع کرد به دعوا کردن با مادرم. مادرم از همه جا بیخبر بود و پدرم فکر میکرد که کار مادرمه. من دیگه نتونستم تحمل کنم و رفتم بیرون از اتاق و با داد و گریه همه چی رو گفتم. پدرم مسخ شده بود و مادرم شوکه شده به هم نگاه میکردن. چند دقیقه بعد پدرم به سمتم حمله ور شد و منو کتک زد که مادرم مانع شد و با لحن آروم پرسید مطهره راست میگه؟ پدرم سکوت کرد و بعد از چند ثانیه گفت من زیبا رو صیغه کردم زهرا، خودت هم میدونی که من از همون اول عاشقش بودم و حتی اینو به تو هم گفتم، ولی تو خودت قبول کردی که با این شرایط زندگی کنی. زیبا از شوهرش طلاق گرفته و من دلم میخواد بقیه عمرم رو با اون زندگی کنم. تو هم یا با همین شرایط کنار بیا یا طلاق بگیر. من اون شب صدای شکسته شدن قلب مادرم رو شنیدم ولی خب حرفی نزدم. باورم نمیشد که پدرم انقدر بیرحم باشه. پدرم اون شب از خونه رفت بیرون و مادرم از من خواست تا تمام داستان رو براش بگم. منم بیکم و کاست همه چی رو تعریف کردم. مادرم بعد از شنیدن حرفای من سکوت کرد و رفت توی اتاقش. من تا خود صبح پشت در اتاقش گریه میکردم و ازش معذرت خواستم. مادرم از اتاق اومد بیرون و گفت که از من ناراحت نیست. مادرم داستان رو برای تاها هم تعریف کرد و تاها هم حقو به مادرم داد و گفت که بهتره از هم جدا بشیم. مادرم دادخواست طلاق داد و مهریه‌شو گذاشت اجرا، ولی پدرم گفت که اگر مهریه‌شو بخواد باید دخترشو بده به من. من با شنیدن این خبر رفتم توی بغل مادرم و کلی گریه کردم. مادرم منو بوسید و گفت که به خاطر من از حق خودش میگذره. ولی خونه‌ای که به نامش هست به نام مادرم باقی میمونه. پدرم قبول کرد و اینطوری شد که پدر و مادرم از هم طلاق گرفتن. چند وقت بعد مادرم داستان عشق پدرم و زیبا رو برای من تعریف کرد. مادرم دختر همسایه پدرم بود و زیبا هم دختر اون یکی همسایه پدرم. زیبا و مادرم چند سال با هم دوست بودن و رابطه خیلی گرم و صمیمی داشتن. یه روز که داشتن از مدرسه برمیگشتن پدرم اومد جلوی راه مادرم و زیبا و به زیبا گفت من ازت خوشم اومده و میخوام بیام خواستگاریت. زیبا اول ناز میکرد اما بعدش قبول کرد. زیبا و پدرم یه مدت رابطه مخفیانه رو با هم آغاز کردن. همه چیز بینشون خوب بود تا اینکه پدر بزرگم با پدر زیبا یه دعوای مفصل کردن. بعدش هم که پدرم قضیه خواستگاری از زیبا رو مطرح کرد، پدر بزرگم به شدت مخالفت کرد. پدرم خودش تنهایی به خواستگاری زیبا رفت، ولی پدر و برادرای زیبا یک کتک مفصل و جانانه بهش زدن و گفتن جنازه زیبا رو هم روی دوشت نمیذارن. پدرم دست بردار نبود و دائم میرفت جلوی خونه زیبا و التماس میکرد که زیبا رو بهش بدن، ولی اونا قبول نکردن. وقتی هم که این شرایط رو دیدن، زیبا رو به زور دادن به پسر عموش. مادر بزرگم که این شرایط رو دید پدرم رو مجبور کرد که بیاد به خواستگاری مادرم. مادرم اول دلش میخواست مخالفت کنه اما یکم از پدرم خوشش میومد و بابت همین قبول کرد.
پدرم از همون اول به مادرم گفت ممکن اصلا نتونه شوهر خوبی برات باشم. اما مادر بیچاره فکر میکرد که میتونه همه چی رو عوض کنه. حتی برای پدرم پسر به دنیا آورد. اما پدرم هر روز با مادرم سردتر میشد. چون دل و ایمونش با عشق سابقش بود. زیبا از مادرم کینه به دل داشت و فکر میکرد که عشقش رو مادرم ازش گرفته. به خاطر همین با مادرم قطع رابطه کرده بود. مادرم هم هر چی خواست با زیبا ارتباط بگیره بیفایده بود، چون زیبا همه راههای ارتباطی رو بسته بود. با صدای زنگ در مادرم از جا پرید. من وقتی در رو باز کردم دیدم طاها و زنش پشت درن. طاها منو بغل کرد و گفت قصه هیچی رو نخور. نمیذارم آب تو دل تو و مامان تکون بخوره. منم بغلش کردم و یکم گریه کردم. مادرم خودش تمام مسائل مربوط به رابطه جنسی رو بهم گفت و حتی منو دعوا کرد که چرا از خودش نپرسیدم. ولی بعد خودش رو مقصر کرد و گفت اگه من زودتر این مسائل رو بهت آموزش میدادم بهتر بود تا اینکه خودت اینجوری بفهمی. من و مادرم الان دوتایی با هم زندگی میکنیم و من دیگه خبری از پدرم ندارم. حتی نمیدونم خوشبخته یا نه. میدونم سنم کمه و کارم اشتباهه، اما از همه مادرها میخوام که برای اینکه پسرشون سر به راه بشه یه زن دیگر رو قربونی نکنن. شاید اگه مادر بزرگم مادرم رو برای پدرم نمیگرفت این همه اتفاق نمیافتاد. درست عشق بعد از ازدواج به وجود میاد، اما وقتی دل و قلب آدم یه جای دیگه باشه با هیچ کس غیر اون خوشبخت نمیشه. به نظرم 1000 خطبه هم بخونن حرومه اگر بخوایم معشوقه کسی رو به کس دیگه ای بدیم. دوستای عزیز، اگر از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما نه تنها به من انگیزه میده تا ویدیوهای بهتری براتون بسازم، بلکه به یوتیوب هم نشون میده که این محتوا ارزش دیدن داره و باعث میشه ویدیوهای من و افراد بیشتری پیشنهاد بشه. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده.